در رابطه با این روایت هم اگر کسی با این همه دلایلی که در قرآن و روایات درباره امیرالمؤمنین و با توجه به ارزش‌های وجود خود امیرالمؤمنین اگر علی رو باور بکنه به عنوان امام معصوم واجب الاطاعه و با بدن و نیروهای بدن اقتدای به روش امیرالمؤمنین کنه، این تبدیل میشه به یک علوی واقعی در حد گنجایش خودش. اگر ما به قوت قلبی ایمان به حضرت داشته باشیم که داریم و با ظاهر وجودمون اقتدای به روش اون حضرت داشته باشیم که داریم، ما در حوزه جاذبه ولایت این ولی الله الاعظم قرار میگیریم. زندگی ما در دنیا میشه علیوار، آخرت هم جذب او میشیم. هر جای قیامت که سر از قبر دراریم، هر جا فاصله ما با حضرت کم میشه، کنار او قرار میگیریم. او که در روایات زیاد اهل سنت و شیعه آمده قسیم الجنت و ناره، ما رو به عنوان سهم خودش بر میداره و با خودش میبره بهشت، بیگانه هم که جذب اونه میشه. شاید این روایت رو شنیده باشی. من اولین باری که این روایت رو دیدم در جلد دوم اصول کافی دیدم. شخصی امام صادق نقل میکنن، روایت هم سند داره، قویه، قابل قبوله، با آیات قرآن موافقه، با روایاتی از این نمونه هم موافقه. امام صادق میفرماد کسی اومد خدمت امیرالمؤمنین، یک کلمه فقط به حضرت گفت انی احبک، گفت من عاشق تو هم. امیرالمؤمنین بعد چند لحظه فرمودن کذبت، دروغ گفت، یه ذره منو دوست نداری. گفت مگه تو قلب منی؟ محبت یه امر پنهانه، قلبیه، و بعدم محبت جرم نی که قابل دیدن باشه. محبت از مقوله نوره، از مقوله کیفیته. از کجا میگی من یه ذرم تو رو دوست ندارم؟ فرمود وقتی اومدی به من گفتی احبک، دوست دارم، من از ابتدای آفرینش آدم تا آخرین نفری که تو دنیا به دنیا میاد در صف ارواح، کل ارواح عاشقانم و همین الان نگاه کردم تو توشون نبود، دروغ گفتی.
تو بیگانه ای. ابن ملجم میاد پیش امیرالمومنین، در جنگ صفینم به کمک علی شرکت میکنه، امیرالمومنینم کمک ها به او کرده، ولی انقدر بیگانه از ولی الله الاعظم، انقدر بیگانه است که بر اثر این بیگانگی علی کش میشه. رباخور بیگانه از علیه، مجرمان حرفه‌ای بیگانه از امیرالمؤمنینن، ستمگران بیگانه از امیرالمؤمنینن. اینا مجذوب علی نشدن در دنیا، در قیامت هم نمیشن.